جرقه اعتراضاتی که پس از کشته شدن مهسا امینی در روز 25 شهریور امسال زده شد به شعله سرکش بدل شد که بیش از 3 ماه زبانه میکشه. طی این مدت جمهوری اسلامی ایران نزدیک به 500 نفر از جمله 68 کودک رو به قتل رسونده. 18500 معترض شامل 650 دانشجو توسط نیروهای امنیتی جمهوری اسلامی بازداشت شدند. تنها هویت حدود 4000 بازداشتی مشخص شده. این یعنی 14500 معترض بازداشتی داریم که در معرض هر نوع تعرض و کلا خطر جانی و روانی قرار دارن، اون هم بدون هیچ گونه حمایت و اطلاع رسانی مشخص و به موقعی از وضعیت و شرایطشون. گفتیم برآورد شده حدود 500 نفر در جریان اعتراضات و اعتصابات کشته شدن، اما غلامرضا جلالی رئیس سازمان پدافند غیرعامل به صراحت اعلام کرده درسته در همه جای دنیا پلیس مجازه به طرف کسی که حمله میکنه از سلاح استفاده بکنه، اما ما نکردیم و راهبردمون این بوده که بسیج و سپاه رو بدون اسلحه در میدان حاضر کنیم، وگرنه جمع کردن این به گفته او اغتشاشگران توسط نیروهای نظامی کار دشواری نبوده. با این حساب معلوم نیست راهبرد کشتن معترضان رو کی تعیین کرده. در مورد مفقود الاثرها هم آمار دقیقی نداریم. کسایی که احتمالاً یا روبوده شدن الان زندن یا کشته شدن. نمونهش پیدا شدن بدن بیجان دنیا فرهادی دانشجوی 22 ساله اهل ایزه ساکن اهواز که 16 آذر در بلوار ساحلی اهواز ناپدید شده و 9 روز بعدش پدر و مادرش که در جستجوی او با قایق به رودخانه کارون رفته بودن جسدش رو در کنار کارون پیدا کردن. بله، قسمتی از مراسم خاکسپاری دنیا بود. دلم نیامد که ناپدید شدگان قهری رو بگم و اسمی از شادروان دکتر آیدا رستمی نیارم، پزشک 36 ساله متعهدی که به خاطر درمان مخفیانه معترضان از این خونه به اون خونه میرفته، اونو دزدیدن و چند روز بعد پیکرش رو لت و پار شده در کلانتری اکباتان تحویل دادن و گفتن تصادف کرده. یک طرف صورتش له شده بوده، یک دستش شکسته بوده و چشم چپش هم تخلیه شده بوده. صداشو در یک ویدیو با تکرار دیالوگی از فیلم شهرزاد بشنوید که میگه صبح میشه این شب، صبر داشته باش، باز میشه این در. صبر داشته باش، باز میشه این در، باز میشه، صبح میشه این شب، صبح میشه. صبر داشته باش، صبر داشته باش، صبر داشته باش، باز میشه این در، صبر داشته باش، صبح میشه این شب، باز میشه، صبر داشته باش، صبح میشه این شب، صبر داشته. طبق اعلام سازمان حقوق بشر ایران همینک 39 مرد معترض زندانی در ایران در معرض خطر اعدام قرار گرفتن که 11 نفرشون حکم اعدام بهشون ابلاغ هم شده. اتهام بعضی از این محکومان به اعدام مثل سهند نور محمدزاده آتش زدن سطل آشغال بوده، کاری که حکم شده اعدام. نگید مگه میشه؟ بله میشه. نمونش محسن شکاری است که با همین اتهام و البته مجروح کردن مأمور امنیتی در حین دستگیر شدنش هفته پیش اعدام شد. عجاز سلام، دیروز محسنمونو اینجا آوردیم تو خونه جدیدش گذاشتیم، امروز هم مراسم سومشه. خیلی حالمون بده، ایچگرم خوب شده دونم باقا باید چی بگم، ولی لعنت این زندگی. داداشم دیشم اینجا تنها بود، با دوستاش اومدیم خونه جدیدش دارم نشستیم، خیلی مهمون نبات بود، مهمونمون دیشب خونه جدید مواتم بود. ای دریغا، ای دریغا از جوانی، از جوانی سوخت و دود هوا. دومین معترض اعدام شده مجیدرضا رهنورد بوده که به اتهام کشتن دو بسیجی بدون وکیل و خیلی سریع اعدام شد. آخرین بازجویی از مجیدرضا چند دقیقه پیش از اعدامش بود. حکومت ایران این بازجویی رو منتشر کرد به امید بدنام کردن مجیدرضا، اما واکنش مردم درست برعکس بود. شجاعت او در بیان عقیدش، اون هم در وضعیتی که او قرار داشت، باعث شد تا میلیون‌ها نفر رو تحسین و وصیتش رو تحلیل کنن. تو وصیت‌نامه چی نوشتی شما؟ کجا خاکم کنن؟ دوست ندارم گریه کنن سر مزار.
از دوست نداری قرآن بخونن، دوست نداری برات نماز بخونن دیگه، نماز نخونن، درست شادی کنن.